مرغ پرشکسته را دیگر حرکتی پرواز نیست. غریبی بسیار کاری سخته بچم. غریبی بسیار کاری سخته. یک نکته گویم من از غریبی دوستان چی مشکل داغی جداگی. غریبی کوهی سخت است ای برادر، غریبان را نکوب دار و نه آزار. اگر شهزاده افتد در غریبی، نماز شام بگردد عاجز و زار. سحر خستم در مسجد کشادم، بدیدم یک جوان خفته بیمار. سرش را بر سر زانم نهادم، دو رخساله‌اش بوسیدم پدروار. بگفتم ای جوان اصلت کجایی؟ بگفتا اصل من از شهر بلغار. به یک باره که رفتی سوی بلغار، سلام من رسانی جمله یک بار. ولی از مردنم چیزی نگویی، بدینهار و بدینهار و بدینهار. همان مادر مرا با ناز پرور، همان پدر کشیده رنج بسیار. برادر بشنود غمناک گردد، بگیرد خواهر مسکین من زار. بگفتم ای جوان آرزو چی داری؟ بگفتا یک دسه به بحر من آر. سبوک جستم دویدم سوی بازار، خریدم یک دسه به بحر آن یار. به دل گفتم جوان را زنده یابم، ندا آمد جوان مرد است و پیندار. جوان مرد است و روح از وی پریده، تنش پر حسرت رویش به دیوار. به زیر پهلویش چیزی ندیدم، به بالای سر نهاده کفش دستار. به پیش شیشه بشکسته دیدم، دو پاره نان قاق و نیمه نار. صداها میزدم در شهر و بازار، کفن جمع آوریدم بهر آن یار. کفن را جمع کردم پاک شستم، به مشک و عنبر و کاکو و تاتار. عجب رسمی آدمی زاد، غریب افتاده را کم میکند یاد. غریب افتاده حکم مرده دارد، خاک مرده را کم میبرد باد.